شده طبیعت رو خراب کرد با این BMWش. بریم یه خوده تو دل طبیعت از آلودگی صوتی دور شیم. چقدر قشنگ آواز میخونه. عزیزم همینجاست. اینو هاشش رفت. همینجا بود. بلبلش میخواد. اینو هاشش نه میتونم بگیرمش. اینو هاشش پرزد. رودخونه خوشگلیه. چه طبیعت رو نتونستن تمیز نگه دارن. بطری آبش رو با خودش میبرد دیگه. چقدر قشنگه. مامان دایی من رو نگاه کن. دوتایی با هم دیگه هم بلبله رو میگیرن. کو بلبله؟ یه رودخونه کوچولو. اگر این ویدیو براتون جذاب بوده همین الان سابسکرایب کن و زنگوله رو هم بزن تا اولین نفری باشی که ویدیوهای جدید رو میبینه. لایک یادت نره و با دوستات هم به اشتراک بذار تا اونا هم از این محتوا لذت ببرن. حیف این طبیعت به این قشنگی که خرابش دارن میکنن دیگه. آشغالتون نریزین دیگه. همچنان آشغالاشون رو میریزن. هنوز اومد فرهنگش رو پیدا نکردن. گوساله است. خدا به گوساله. گوبر رو اومد سمت ما. همشکای جنگلی. شهری بر تمشک داره. گل سفید ریزو.
قشنگ چیز شده، جلبک زده. جزئی از جنگل های رامسر. قدیم رامسر باستادش میکنم. امیدوارم از این ویدیو حسابی لذت برده باشین. اگر هنوز سابسکرایب نکردین همین حالا دکمه سابسکرایب رو بزنید و زنگوله رو فعال کنید تا هیچ ویدیوی جذابی رو از دست ندید. اگر از این ویدیو خوشتون اومده لایک کنید و توی کامنت ها نظرتون رو بنویسید و حتما با دوستاتون به اشتراک بذارید تا اونا هم همراه ما باشن. تا ویدیوی بعدی پر انرژی باشید.